وقتی حرف و اسم از کاخ 40 ستون به میاد، همه یاد کاخ 40 ستون اصفهان میافتن. اما شاید کمتر کسی بدونه که یک کاخ 40 ستون واقعی دیگه هم توی قزوین وجود داره که برعکس کاخ 40 ستون اصفهان واقعا 40 تا ستون داره و به دستور شاه طهماسب دومین پادشاه صفویه ساخته شده. این کاخ زیبا در قلب بخش تاریخی شهر قزوینه و درست در وسط یک باغ مربع شکل به نام باغ سعادت قرار داره که به عمارت کلاهفرنگی هم معروفه. این کاخ محل برگزاری مراسم رسمی و پذیرایی از سفرای خارجی و میهمانان ویژه به حساب می اومده و البته در دوره قاجار هم ازش به عنوان دارالحکومه و محل سکونت و استقرار حکام قزوین استفاده می شده. به گفته برخی کارشناسان، کاخ 8 بهشت اصفهان با الهام از کاخ 40 ستون قزوین ساخته شده. این کاخ همیشه به عنوان نمادی از شکوه و عظمت معماری ایرانی شناخته می شده. ایوان این بنا 20 ستون چوبی داره که با تزئینات زیبای هندسی مزین شدن. ستونها از جنس چوب ساخته شدن و هماهنگی خاصی با فضای باغ و حوض مقابل دارن. باغ و حیات سرسبز عمارت 40 ستون در فصل بهار، تابستون و پاییز به دلیل وجود درختان کهنسال و زیباش بسیار جذابه. اما در کنار کبوترها، مرغ‌های مینا، زاغ‌ها و کلاغ‌ها پرندگانی زیبا رخنمایی می‌کنند که عمر حضورشون در این باغ به حدود 400 سال پیش برمیگرده. پرنده‌های زیبا با پرهای سبز و نوکی سرخ و آتشین رنگ که به طوطی اسکندر یا شاه طوطی معروفه. گفته شده همایون بابر پادشاه گورکانی هند در اون زمان به خاطر کمک شاه طهماسب برای بازپسگیری تاج و تخت به اون یک جفت شاه طوطی اهدا کرده که نسلشون پس از 400 سال هنوز باقیه و تا امروز با تولید مثل تعداد اونها به بیش از 20 جفت رسیده و بخشی از جاذبه‌های باغ سعادت و عمارت 40 ستون در قزوین به حساب میان. شک نکنید وقتی برای نخستین بار وارد کاخ زیبای 40 ستون قزوین میشید، شگفت زده و مجذوب شکوه رواق‌های آجری و قوس‌های نیم دایره اینجا که دور تا دور بنا رو در بر گرفته خواهید شد. این کاخ در 2 طبقه بنا شده و مساحتش حدود 500 متر مربعه. معماری این کاخ بسیار زیبا به سبک زیبای معماری ایرانی در دوران اسلامیه که در دوره صفویه رواج بسیار زیادی داشته. در حقیقت بناها در اون زمان سرشار از هنر، شعر، ریاضی، حکمت، زیبایی، آرامش و درایت نیاکان ما بوده. تزئینات گچبری و آینه‌کاری بخش دیگه ای از هنر معماری در این بنا محسوب میشه. طبقه اول شامل تالار اصلی و اتاق‌هایی برای مراسم رسمی بوده. طبقه دوم برای استراحت شاه و میهمانان سلطنتی استفاده می‌شده. تزئینات گچبری با نقش‌های گل و بوته و خطوط اسلیمی جلوه‌ای خاص به بنا دادن. در بخش‌هایی از بنا کاشی‌کاری‌های ظریف به چشم می‌خوره که از ویژگی‌های معماری صفویه. در زمانی که این بنا از رونق و نشاط خوبی برخوردار بود، نقاشی‌ها و تزئینات دیوارها و سقف‌های بنا رو جذاب‌تر و دیدنی‌تر می‌کرد. اما شوربختانه به غیر از چند قاب از اون همه هنر و نقاشی زیبا چیزی باقی نمونده. تصاویر نقاشی‌ها متأثر از تغییر و تحولات سیاسی معاصر خودشون بودن. تعداد این نقاشی‌ها کاملا مشخص نیست، اما اونطور که عبدالملک شیرازی و قاضی اهم حقی گفتن، این نقاشی‌ها بر روی دیواری از آب طلا کشیده شدن. کارشناسان نقاشی‌های دیوارهای درون و بیرون کاخ 40 ستون رو هنر دست استادانی به نام همچون میرزا علی نقاش، مظفر علی نقاش، علی اصغر نقاش، عبدالجواد استرآبادی و رضا عباسی میدونن.
البته نگاره هایی که بر روی دیوارها و مقرنس های سقف به زیبایی بنا اضافه می کردن در دوران پهلوی مورد بیمهری قرار گرفت و با گچ پوشونده شدند. دلیل این کار تبدیل شدن کاخ 40 ستون به عمارت فرمانداری بوده که این کار باعث تخریب این نقاشی ها شد. وای خدای من، اینجا رو ببینید چقدر بی‌نظیر و باشکوهه. نگاه به این گچبری‌های بی‌نظیر و این نقاشی‌ها بکنید. کجا آدم میتونه توی دنیا چون این معماری و هنر بی‌نظیر رو بتونه ببینه؟ خیلی فوق‌العاده است. اینجا طبقه اوله یا همون طبقه همکف محسوب میشه که در اون زمان معمولا جلسات و برخی از مراسم‌ها رو اینجا میگرفتن و همینطور از خود این تالار و از این اتاق‌ها توی مراسمشون استفاده میکردن. اما نکته جالبش اینه که اتاق بالا یا بهتر بگم در طبقه بالا یا طبقه دوم این کاخ بوده که شاه با خانواده‌اش استراحت میکردن. از نکات جالب معماری و طراحی کاخ 40 ستون ارتباطش با مجموعه دولتخانه صفوی محسوب میشه که از طریق تونل‌های زیرزمینی به همدیگه راه داشتن. تونل‌های زیرزمینی که تا بیرون شهر کشیده شده بودن و در اصل برای مواقع اضطراری و خروج از کاخ در زمانی که دشمن‌ها به اینجا حمله می‌کردن تعبیه شده بوده و ازش استفاده می‌کردن. این نکته و این ویژگی نه تنها نشون دهنده هوشمندی و ذکاوت معماران اون زمان بوده، بلکه نشون دهنده تدبیر شاهان صفوی در اون زمان بوده که به ساکنین این کاخ این اجازه رو میداده که در زمانی که دشمنان به اینجا حمله میکنن در سریعترین زمان ممکن از اینجا فرار بکنن و اینجا رو ترک بکنن تا جونشون محافظت بشه. عجب پله های بلندیه اینجا. پاگرداش وای خدای من، اینجا رو نگاه بکنید چه عروسی های زیبایی. کی باورش میشه که توی یه پاگرد که امروزه توی معماری های شهرها اصلا جایگاه ویژه و چندانی نداره چون این عروسی بی‌نظیر رو بخوان استفاده بکنن. هم رنگ های شیشه ها فوق العاده است اینجا و هم این کارهای بسیار ظریف چوبی که روی این پنجره ها و عروسی انجام شده واقعا فوق العاده است. پاگرد به این زیبایی باید ببینیم داخل سالن چه شکلیه. وای خدای من، اینجا رو ببینید چقدر باشکوهه. واقعا معماری ایرانی پر از شعر و آرامش و شگفتیه. شاهان صفوی اینجا چه خاطرات عجیب و غریبی رو که نداشتن و چه اتفاقاتی که اینجا نیفتاده. از سال 1383 کاخ 40 ستون به موزه خوشنویسی تبدیل شده و آثار زیبای خطاطان در معرض دید عموم قرار گرفته. در این موزه آثار خوشنویسان معروفی مانند مالک دیلمی، میر عماد قزوینی، درویش عبدالمجید طالقانی و عمادالکتاب به نمایش گذاشته شده. بیشتر این آثار مربوط به خطهای نستعلیق و شکست نستعلیق هستند و نوع نگارششون نمایانگر هنر خوشنویسی مکتب قزوینه. قزوین پایتخت خوشنویسی ایران جانه و اساتید بزرگ خوشنویس زیادی رو به دنیای هنر وطن تقدیم کرده. در دوران صفوی دربار قزوین به محفل شاعران و خوشنویسان و همینطور هنرمندان بزرگی تبدیل شد. میرعماد قزوینی خوشنویس بزرگ و نامدار ایران آثار بسیار برجسته‌ای رو در این مجموعه خلق کرد که هنوز هم در کتیبه‌های بناها به یادگار مونده. خوشنویسی اسلامی در این دوره به اوج خودش رسید و در تزئینات بناها و فضاهای مختلف نقش پررنگی داشت. در واقع خوشنویسی نه تنها برای زیبایی بلکه به عنوان ابزاری برای انتقال مفاهیم مذهبی، سیاسی و فرهنگی استفاده می‌شد. خطوط خوشنویسی معمولاً روی کاشی‌ها، دیوارها و سقف‌ها حکاکی می‌شدند و متن‌هایی با محتوای مذهبی یا تاریخی رو به نمایش می‌گذاشتند.
خوشنویسان این دوره با استفاده از قلم‌های مختلف آثار فوق‌العاده‌ای خلق کردند که تأثیر زیادی بر هنرهای بعدی گذاشت. خط نستعلیق یکی از زیباترین و معروفترین خطوط فارسیه که در دوره صفویه خیلی بیشتر مورد استفاده قرار می‌گرفته. مخصوصا توی کاشیکاری‌ها و توی کتیبه‌ها از این خط خیلی بیشتر استفاده می‌شده و از این خط توی بناهای مهمی مثل سردر عالیقاپو و 40 ستون برای نوشتن کتیبه‌های مذهبی و اشعار خیلی استفاده شده. خوشنویسان دوره صفوی با استفاده از خطوط مختلف مانند نستعلیق، سلس و دیوانی کتیبه‌هایی خلق کردند که عمیقاً به مفاهیم قدرت، دین و فلسفه ایرانی اشاره دارند. این خوشنویسی‌ها نه تنها زیبایی خاصی به بناهای اون زمان می‌بخشیدند، بلکه نشان دهنده تکامل هنر ایرانی و ارتباطش با معماری دوران صفوی بودند. سلام بر استاد عزیزم. حال شما چطوره؟ شما خوبید؟ درود بر شما، خسته نباشید. شما خوبی ان شاء الله؟ ممنونم، باعث افتخار در خدمتتون هستیم. در خدمت استاد بزرگ جناب آقای میرحیدر موسوی هستم. ایشون مدیر عامل انجمن خوشنویسان ایران هستن و یکی از مفاخر در حقیقت خوشنویسی و هنر ایران. جناب استاد عزیز، من این خطا و این هنرهای بی‌نظیر خوشنویسان فوق‌العاده ایران رو که داشتم اینجا می‌دیدم، همش تو ذهنم این سوال بود که واقعا چه نیازی هستش که اصلا خوشنویسی به وجود بیاد؟ چرا خوشنویسی به وجود اومد و از چه زمانی به وجود اومد؟ زیبایی خب نقش خیلی مهمی در زندگی بشر داشته و داره و از روزی که بحث نوشتن مطرح شده همه سعی کردن زیباتر از دیگری بنویسن. درسته. و در هر کاری که رقابت در اون کار به وجود بیاد انگیزه های افراد هم بیشتر میشه. دقیقاً. خوشنویس بودن یک شخصیت بود برای افراد. یعنی چه عجبه. افراد یا سواد نداشتن یا با سواد بودن. اونایی که با سواد بودن بدون استثنا خوشنویس. میخوام ببینم که خطها به چند شکلن. ما خب میدونیم که خط نستعلیق داریم، خطهای مختلف داریم. اینا رو نام ببرید، خطایی که تو ایران وجود داره و اینکه همیشه به همین شکل باقی موند یا تغییر کرد. خط رایج ما ایرانی‌ها خط نستعلیقه. درسته. رایج ترین. بله. عروس خطوط هم شناخته شده و رازآلودترین خط هم هست. بله. خط شکست نستعلیق از خط نستعلیق نشأت گرفته. خط تعلیق ما داشتیم، خط سلس داشتیم، نسخ داشتیم، توقی داشتیم، رقا داشتیم و خیلی خطهای دیگه. منتها خطی که در حال حاضر رایج هست در ایران نستعلیق و شکسته و نسخ و سلس. خطوط دیگه هم وجود داشته و الان در حال حاضر خط تعلیق یکی از خطهایی هستش که از یاد رفته بود. خوشبختانه چند نفری در ایران در حال احیا هستن. بسیار اقدامات خوبی داره صورت میگیره که این خط دوباره احیا بشه. چون بحث گرافیک بسیار بالایی داره، تو فضای نوگرایی خوشنویسی هم میتونه استفاده بشه و فضاسازی خیلی خوبی تو بحث نقاشی خط هم میتونه داشته باشه. بنابراین یک عمق بسیار زیادی در خوشنویسی اصیل ما ایرانی‌ها وجود داره که ما هیچ وقت تکراری نمیشه. بله، تکرار شدنی نیست. یعنی الان در دوره قاجار خوشنویس‌های ما داشتیم که بسیار قدرتمند ظاهر شدن، حتی در بعضی زمینه‌ها از میراماد بهتر بودن. اما باز می‌بینیم که میراماد یک رنگ و بوی دیگه‌ای داره، دوره قاجار هم یک رنگ و بوی دیگه‌ای داره و دوره معاصر هم که استاد امیرخانی بزرگ مرد خوشنویسی معاصر ما هستن. سال‌هاست در انجمن خوشنویسان هم زحمت می‌کشن. ایشان هم یکی از خوشنویسایی که جایگاه بسیار بزرگی داره. همچنین استاد اخوین که از خوشنویسای بسیار نامی و بزرگ معاصر هستند. در هر صورت خوشنویسی یکی از هنرهای ناب ایرانه که پرچم ایران رو با خوشنویسی در واقع ما میتونیم بالا نگه داریم و هنر خوشنویسیمون رو به تمام دنیا با افتخار به رخ بکشیم که بگیم ما ایرانی‌ها صاحب خط خوب هستیم. آفرین.
یه سوالی الان برای من پیش میاد، استاد میرعماد رو همه خیلی شنیدن اسمش رو که به عنوان یکی از هنرمندان و یکی از خطاطان بزرگ کشور بوده، ولی میخوام بیشتر ایشون رو بشناسم. خب ببینید اینو تاریخ نویسا بیشتر و دقیق‌تر میتونن توضیح بدن، ولی خوشنویسی بود که در دوره صفوی زندگی میکرد و از ابتدای کار پیش هر استادی هم که رفت خطش خیلی چشمگیر بود و استادانش رو به حیرت وامی داشت و طوری که استاد قبلی مثلا میگفت من دیگه به تو چیزی ندارم آموزش بدم. میرعماد خب قبل ترش بزرگترین خوشنویس دوره خودشون میرعلی هروی بوده که خب 100 سال قبل تر از این بوده و ندیده اونو، ولی آثارش رو دیده. خب میرعلی واقعا یه خوشنویسی که من شاید بگم در طول تاریخ هیچ خوشنویسی رو عرصه خوشنویسی رو اینقدر جلو نیاورده. میرعلی هروی بیشترین تاثیر رو در خط گذاشته. نظاممند کردن و قاعده‌مند کردن. قبل از میرعلی خیلی خط ضعیف بوده، به میرعلی میرسه میبینیم چندین گام آورده جلوتر. میرعماد میاد از نظر تنظیم و ترکیب و چیدمان و کرسی بندی کلمات به میرعلی یه چیزایی اضافه میکنه. ضمن اینکه هندسه کلماتش هم تا حدودی پخته تر از میرعلی میکنه. درسته. البته تو بعضی زمینه‌ها میرعلی بهتره، تو بعضی زمینه‌ها میرعماد. ولی این به معنا نیست که فقط اون دوره اینا بودن و افراد زیادی بودن که خیلی خوب نوشتن. مثلا علیرضا عباسی خودش کاتب سلطان بوده که تنها کسی که در بعد ورود سلطان میتونسته بلند نشه از جای خودش علیرضا عباسی بوده، یعنی جایگاهش اینقدر رفیع بوده. در نستعلیق رقیب میرعماد بوده، خیلی نزدیک به میرعماد، شانه به شانه، حتی یه جاهایی شاید بهتر نوشته. متا میگم میرعماد خب به دلیل اون آزادمردی و اینکه خیلی اهل تجملات و این حرفانه و با قشر مردم بیشتر در ارتباط بود، شاگرد پروری کرد، بیشتر معروف شد و آثار بسیار زیبا و فاخری هم ازش به یادگار موند و تا ابد همچنان نامش پابرجاست و امروز هم بسیاری از جوانهای ما همچنان به سبک و سیاق میرعماد دارن خط می‌نویسن. اگرچه من معتقدم که خوشنویسی معاصر حرف‌های بسیار زیبایی برای گفتن داره و تکامل داده خط رو، ولی خب بالاخره بحث زمان و تاریخ رو نمیشه نادیده گرفت و در اون زمان میرعماد کار بسیار پیچیده و فنی. این بنا در دوران قاجار تغییرات زیادی کرد. ارسی‌های اون از 4 جهت نور رو به میون زندگی ساکنان عمارت می آورده که رنگ شیشه‌های رنگیش بازگو کننده 4 فصل بهاره. این ارسی‌ها به گونه‌ای ساخته شده که از داخل میشه بیرون رو تماشا کرد، اما از بیرون این امکان وجود نداره و داخل منزل دیده نمیشه. آیات و کلمات قرآنی بر زیبایی ارسی‌ها افزوده و این هنر زیبا به ساکنین عمارت آرامش میداده. یا کنید چقدر زیبا اونجا روی اون شیشه نوشته شده: گشاده باد به دولت همیشه این درگاه، به حق اشهد ان لا اله الا الله. در 4 گوشه این بنا و البته خیلی از بناهایی که در قدیم ساخته می شده معمولاً از گشایش، از پیروزی و از کلمه فتح یا حتی از آیه هایی که در اون کلمه فتح استفاده می شده، یعنی پیروزی، خیلی به کار می رفته و خیلی استفاده می شده. در اوج شکوه قزوین سرنوشت این شهر دستخوش آشوب شد. بعد از مرگ شاه طهماسب رقابت بر سر جانشینی بین حیدر میرزا و اسماعیل میرزا به وجود اومد و این موضوع سایه‌ای از آشفتگی و شورش رو بر سر شهر انداخت. در این لحظات بحرانی پریخان خانم، دختر با کفایت و دلیر شاه طهماسب، به صحنه اومد. پریخان خانم از آخرین سالهای سلطنت پدرش در امور دولت فعال بوده. اون به حدی مورد توجه شاه طهماسب قرار گرفته بود که پدرش هیچ کاری رو بدون مشورت با اون انجام نمیداد. شاه طهماسب صفوی اختیارات زیادی رو به پریخان خانم داده بود و پس از بیماریش امرا و بزرگان حکومت صفوی به اون مراجعه می‌کردن و بدون مشورت با اون هیچ کاری رو انجام نمیدادن.
پس از مرگ شاه طهماسب، پریخان خانم با حمایت قزلباشان حیدر میرزا رو دستگیر و به قتل میرسونه و اسماعیل میرزا به عنوان شاه اسماعیل دوم تاجگذاری میکنه. اما عملاً اداره امور کشور به دست پریخان خانم بوده و همه حاکمان محلی و افسران قزلباش از دستورات اون پیروی میکردن. زندگی پریخان خانم با اتفاقات پرحاشیه به پایان رسید و جسدش در امامزاده حسین کنار شاه اسماعیل دفن شد. در زمان شاه عباس صفوی، قزوین شاهد رویدادهای مهمی بود. از جمله مراودات دربار با برادران شرلی. این دو برادر با معرفی تسلیحات پیشرفته و آموزش‌های نظامی کمک کردند تا ارتش صفوی مدرن‌تر بشه و قدرت نظامی ایران در برابر دشمنان مانند عثمانی و ازبکان تقویت بشه. این همکاری باعث شد که ایران بتونه در رقابت‌های بین‌المللی جایگاه بهتری پیدا کنه و نفوذش رو در منطقه افزایش بده. این همکاری نه تنها به تقویت ارتش کمک کرد، بلکه روابط دیپلماتیک و تجاری ایران با اروپا رو هم گسترش داد. در دوران شاه عباس درآمد دولت افزایش پیدا کرد و تجارت با کشورهای اروپایی و چین رونق گرفت. عمارت نادری یکی از ساختمان‌های اصلی مجموعه دولتخانه صفوی بوده که تاجگذاری پادشاهان صفوی، همینطور پذیرایی از سفرا و میهمانان خارجی و مراسم رسمی و دیدارهای شاهانه یا دیدارهای مردمی در اون عمارت انجام می‌شده. شوربختانه این عمارت و این بنا به کلی از بین رفته و فقط کاشیکاری‌های معرق از اون بنا به جا مونده که اون رو هم در موزه ها نگهداری می‌کنن. خط کتیبه سردر اون بنا رو هم علیرضا عباسی هنرمند بزرگ کشورمون به خط سلس نوشته که مضمونش تقدس و تکریم شاهان و آرزوی نابودی دشمنان اونها بوده. بعد از فروپاشی دولت صفویه، این عمارت کم کم رو به ویرانی رفت. اما وقتی نادرشاه افشار برای ضبط موقوفات به نفع سپاهیانش به قزوین میاد، دستور مرمت این عمارت رو صادر میکنه. گفته میشه که مراسم سلام هم در این تالار برگزار میشده و به همین خاطر به ایوان نادری معروف میشه. این بنا در عهد ناصرالدین شاه توسط باقرخان سعدالسلطنه حکمران قزوین مجددا تعمیر میشه. اما در اثر بی‌توجهی مسئولین امر و مردم اونقدر رو به ویرانی میره تا در سال 1328 به یک باره از بین میره و از ایوان نادری تنها نام و تصویرش به یادگار میمونه. باغ‌های ایرانی در دوره صفویه نشون دهنده ذوق و سلیقه هنری ایرانیان در ترکیب طبیعت با معماری بودند. این باغ‌ها فقط جایی برای تفریح و استراحت نبودند، بلکه به عنوان نماد بهشت روی زمین طراحی می‌شدند. باغ‌های ایرانی معمولاً به صورت متقارن طراحی می‌شدند و محورهای اصلیشون با استفاده از مسیرهای آب و درختان مشخص می‌شده که از ویژگی‌های بارز باغ‌های صفوی این بوده که محورهای اصلی و فرعی در یک نقطه خاص به همدیگه می‌رسیدند.
معمولاً محور اصلی به صورت خطی مستقیم در طول باغ کشیده میشد و 2 محور فرعی در راستای اون قرار می گرفتن. تقاطع این محورهای هندسی معمولاً در جایی مانند جوی آب یا فواره ها بود که به عنوان محورهای اصلی جریان آب عمل می کردن و چشم رو به مرکز باغ جذب می کردن. این طراحی به نام 4 باغ معروفه که هدفش ایجاد تقارن و هماهنگی بین انسان، معماری و طبیعته. هر 4 محور اصلی در نقطه مرکزی باغ به هم می رسیدن که معمولاً نزدیک به استخر یا فواره بود. درختان بلندی مانند سرو و چنار هم در این باغ‌ها کاشته می‌شدند تا سایه‌ای خنک برای بازدید کننده ها فراهم کنند. شاه طهماسب شخصاً بر طراحی این باغ‌ها نظارت داشت و دستور داد تا گیاهان کمیابی رو به این مجموعه بیارن و در باغچه‌ها بکارن. باغ سعادت آباد یکی از زیباترین باغ‌های دوره صفویه که به دستور شاه طهماسب ساخته شد. این باغ شامل 23 باغ خصوصی، گلزارها و تاکستان‌هایی بود که زیبایی خاصی داشت و نمونه‌ای عالی از هنر باغسازی ایرانی به شمار می‌رفت. این مجموعه باغ با مساحتی بیش از 6 هکتار از سردر عالیقاپو در ابتدای خیابان سپه قزوین آغاز میشه و در انتها به محوطه کاخ 40 ستون قزوین میرسه. شاه طهماسب با هدف ایجاد فضای زیبا و دلگشا برای خودش و درباریانش زحمات بسیار زیادی برای آبادانی این باغ کشید. با اینکه شاه عباس بعدها پایتختش رو به اصفهان منتقل کرد، اما این باغ همچنان مورد توجه سلاطین صفوی قرار داشت. تاریخ قزوین در دوران صفوی پر از شکوه و افتخارات بی‌نظیر بود. این شهر نه تنها پایتختی مقتدرانه را تجربه کرد، بلکه به نقطه عطفی در سیاست، فرهنگ و هنر ایران تبدیل شد. در سال 1006 هجری قمری شاه عباس تصمیم گرفت پایتخت رو از قزوین به اصفهان منتقل کنه. قزوین همچنان الهام بخش بسیاری از حکمرانان و پژوهشگران برای شناخت عظمت این سرزمین کهنه. مجموعه دولتخانه صفوی با تاریخچه‌ای غنی و معماری خیره کنندش به عنوان نماد شکوه و عظمت دوران صفویه در قزوین شناخته میشه. این مجموعه زیبا که روزگاری محل زندگی شاهان و درباریان بوده، اکنون محلی برای یادآوری تاریخ و فرهنگ غنی ایرانجان محسوب میشه. یکی از بخش‌های جذاب دولتخانه قزوین زیبا تبدیل شده به موزه‌ای که بسیار با ارزشه و اشیاء بسیار با ارزشی از زمان صفویه و از زمان قاجار و حتی پیش از اونها در اینجا نگهداری میشه که اگر پیشنهاد می‌کنم اگر به قزوین اومدید حتما به این بخش از دولتخانه قزوین سری بزنید و از این موزه لذت ببرید. این اسکلت 3100 ساله که در اطراف بوین زهرا کشف شده و توی کاوش‌های کاوشگران باستانشناس در اونجا کشف شده، متعلق به یک دختر بچه حدوداً 12-13 ساله است و در حقیقت متعلق به عصر آهنه. یعنی 3100 سال پیش این دختر بچه از دنیا رفته و اون زمان انسان‌ها رو به شکل جنینی دفن می‌کردن و در کنارش غذا و آب و وسایلی که مورد نیازش بوده رو و فکر می‌کردن که در اون دنیا میتونن از اونها استفاده بکنید در کنارش قرار میدادن. به عنوان مثال اینجا من یک کوزه آب میبینم، در کنارش یه لیوان آب هستش، همینطور در کنارش یه دونه بز دفن کردن، احتمالاً قربانی کردن اون بزو دفنش کردن چون اسکلتش اونجا هست و در کنارش گذاشتن که آب و غذا داشته باشه و همینطور یه سری وسایل بازی و همینطور یه سری ظرف و ظروف که احتمالاً برای زندگی در اون دنیا اعتقاد داشتن که میتونه استفاده بکنه و این هم بخشی از تمدن استان زیبای قزوینه که در اینجا در معرض نمایش همه قرار گرفته.
مجموعه دولتخانه صفوی قزوین با آثار تاریخیش هنوز هم برای همه ما الهام بخشه و باعث افتخار به تاریخ و فرهنگ هر ایرانیه. البته این مجموعه فقط بخش کوچکی از دارایی‌ها و جاذبه‌های استان قزوین محسوب میشه. اما شوربختانه این استان با وجود ظرفیت‌های کم نظیر گردشگری فقط به استانی صنعتی معروفه. در صورتی که با معرفی ظرفیت‌های تاریخی، فرهنگی، طبیعی و مردم شناسی میتونه به عنوان یکی از بهترین و جذابترین مقاصد گردشگری کشور معرفی بشه و افزون بر ارائه این جاذبه‌های با ارزش باعث رونق گردشگری، کارآفرینی بر پایه این صنعت و رونق اقتصادی در این استان بشه. به شرطی که بر پایه توسعه پایدار و مدیریت هدفمند باشه.